هلو، امروز اومدیم با سری جدید ولی سری قبلی سریش پاک رفت وگرنه کلی پارت ازش بود. همین امروز میخوایم جو فارم جدید ولی بریم مدولت داده. همین اسممون میذاریم امیر زیپ. خب این که مهم نیست. اسم فارمو میذاریم زیپ لند. چرا لند تیبل چیزمون ساب 2000 years later. این تو این فارم بهمون این میده، هی میده. اون که اصلا این اول مرغ داره نشون بدم. بابا ریدم. چرا؟ خب آخه تبر چرا؟ من یه چوب میکنم اینا رو درست میکنم. یه 2 تا مرغ هم توش داریم. هی اینا بزنم توش. یه وود از همینجا بردارم. 2 تا وود مثل این که میخه. اونو چرا بر نمیداره؟ خب مردک برو اونجا درست کن. مرتیکا اینجا ببند. باید مغروم 6 hours later. رازه پیر مانی هل همه تو نمیشناسم. مانی رو من نمیشناسم. خب به لویز باید همین اول کادوشو بدم. امیریم باید بدم. میخواین چیزم بگیریم پرفکشن. داستم با حرف بزنیم. نمیدونم میگه من توی سالن کار میکنم. یه دونه پوتیتو یه دونه این بقیهش کلا نه. فعلا سود نگه. ماهیگیری روز سومم بارونه. سری باید آماده شم. آمادگی واسه میبیده یه چه فارم اینجا بگیرم. پیر الان بهمون نامه میده که بچه میفروشم. ویدی نامه داد، پیر نامه نداد. سری اینا رو خب ویلی بده بینم بابا خوشیده داری 2 ساعت میده کاتسین نشون میدی. ویلی الان ماهیات میگیرم. اولین ماهی منو بگیریم. بدم اولین ماهی چی میدی. پرفکت بگیرم اتش کنم. ایوای ماهی خوبی اولین ماهی که گرفت. مکس نشدیم. تو چرا مکس نشدم؟ شما ویدیو آساس شدم دیگه انشالله. خیلی ماهی رو بگیر. ماهی رو بگیر. ماهی دیگه. پرفکت نمیشه چرا ماهی که میگیریم. 2 hours later. جودی یه کوست میده. کوست جودی رو باید انجام بدیم. لویز نه پیر بهم یه دونه اینا بگش از اینای وحشی 5 تاشم باید کوالیتی خفنشو نگه دارم. بریم بریم اینو بذارم اینجا چند روزه نشدن. نه روزه نشد. شمیزیم خوردیم هماره نخوردیم. اما برم نمیبری برم. اما من خارج های دارم. برگشتنی میخورم. کول چقدر زیاد کول. من بعدا نیاز میشه ها بتونم 10 کیلو جل کنم. ماهی ها رو ببین. A few inches later. خب الان من تخمای اونا رو هم تخم مرغاش هم میتونم. خب یکم هم از اینا فیشینگ هم لول 1 شد.
فاریجینگ هم لیول 1 شد. این هم هر کدوم 50 تا گلد. خب 150 تا گلد میتونم برم بازم برم چیز میز بخرم. دارون داره میاد. خوبه. امروز که اینا باید توی اینجا باشن تخما رو بخور. یک وست پخش پایین است. یه دونه چیز بیل سیلا پول ندارم. مش ندارم پول دارم. مش ندارم. هنوزم نمیتونم بخورم. اون توی خونن. اینا که توی این خونن. این دوتا اینجا. جورج تازه است. اینم تازه است. همم اونوره. ببخشید اینم پیدا کردم. اینم پیدا کردم. شما رو بفروشم. بخصبم. خب تخم مرغم 62 به 50. خب برای ما تلویزیون اینا مهم نیست. کی پیام داده؟ پیر پیام داده میگه از امروز بک میفروشم. از همه روز میفروختی الان. بابا ریدم. ای توف توش. همیشه رو این چه کوستیه؟ کلینت میگه که 25 تا بهم کاپر اور بدی. اینا رو بده. خب 25 میگه میتونی کاپر اورات هم نگه داری بعد از اینکه گرفتیش. میگه 25 تا کاپر اور به دست بیار. خب بعد همه اینا دوباره از اینا میخرم. فردا معدن از همه اولتر باید برم معدن. لیول گرفته بودم. 2 تا فاریجینگ چه میتونم 4 کل کیل. خب دیگه 4 کل کیل هم باز. خب اینا روش کردن. کجا مارکتی چرت و پرت. لیول فارمینگمون رفت بالا. بتم کوالیتی خفن. امروز هم نمیتونم اینا رو بخرم. اینا رو بخرم. اینا رو بگیرم. نه همین شد. میریم داخل کامیونیتی. باز نشده اینا. کلا رو بذار بردارم. اون یکی کلا رو نمیده. میتونستم یه باندل رو کامل کنم. اینا برم. خب اینم. اینم از این. فردا ویزارد نامه میده. اینو بدم به کلینت. برم کاپر اور جمع کنم. برم فوری بدو بیا. از این پولم تعمیر شد. همه اینا رو هم قرار بفروشم. همینجا بذار بفروشم دیگه. همینجا بفروشم برم. بده شمشیر بده. اینا رو جاشونو. نه این بدینه. خب اینم از این. برم تا بگم. همین اول یه دونه چیزایی بگیرم به دردم بخوره. حداقل
همینطوری برم پایین. یه کاپر بار اولین کاپر بارم. اولین کاپر بارم و همینجا میگیرم. نوشتم این اشتایمه رو بذارید اون صحبت بخیر جونده. اینو بزنم. اولین کاپر بار رو بردارم. یعنی نه خوبه. سنگا رو مندازم دور دیگه. ها ما رو بزنم خوبه. کاپر بدن چرا ضعیفم. چشم شیریه. نماز خیلی کاپر. 2,000 years later. کوستم. بریم باید با کلین طرف بزنم. کلین تو از کجا پیدا؟ تموم. پولمو بده. تموم. توش میکنم. خب لول نگرفتم. لول فارمینگ گرفتم. اینو میتونم بسازم با وود و فایبر. الان میسازم. کلینت هم الان میاد رسیپی فرنش رو میده. من بسن وودا رو جمع کنم. 15 تا بود. اینم بگیرم. خب آخه این چه مسخره ایه. ریدم تو این بازی. من ویزاردم با همه فرستاد. خب یه بود آنچه خب میدونم میام. زیاد ندارم. کل این حالا سنه. هیچ وقت های ما خالی نبود. اول ما بکن. ویزاردم. خب پیوپه ندیدم ویزارد. خب بیا اینم ویزارد. دیدی الان؟ آها دیده شد. سباستیان بیشور نمیاد بیرون. میخرم. آقا جان این امسال. خب بیا باندل اول 30 تا وایلد سید. این 30 تا وایلد سید رو بعدم بهتون میگم. اینا خیلی استفاده بهتری داره. 2 تا باز میکنه. باز کرده. اینو باید بزنم. این چیه؟ گرین بن چیه؟ اونم الان سیدشو میخرم. سباستیان هنوز دیگه نمیدونم میاد بیرون یا نه. خب آقای پیرس. اینو دیگه خواهم دارم. نمیخرم. اینا چه؟ اینا نمیخرم. 6 hours later. هی کله و اینا 2 تا هم از اونا دارم. اینو این 3 تا دیگه. اینا همشون دوباره دیگه 6 تا کوالیتی طلاییشون رو بهم بده میتونم. خب چه بس بریم بخوابم. 1 ساعت داریم رکورد میکنیم. چقدرم فول در آوردم. نره. خب واسه همین پارت فعلا تا همینجا بسه. برگشت میمونه واسه پارت بعدی که قرار بریم ایونت رو انجام بده و همین دیگه. خلاص.